عموی دوستم ساکن یکی از شهرستانهای اطراف قزوین بود. حدود 40 سال داشت. سرحال و سالم و شاداب. حتی لب به سیگار نمیزد. متأهل بود. با مینیبوسی که داشت هر روز مسافرها رو به مسیری که از وسط چند تا روستا رد میشد میبرد. مسافرها تو مسیر روستاها یا مزارع اطراف جاده پیاده میشدن. گاهی هم مسیر کوتاهی رو وسط جاده سوار مینیبوس میشدن. عادت داشت گاهی با مسافرها سر مسائل روز بحث کنه. بعضی وقتا هم رابطش با مسافرها فقط رد و بدل کردن یه لبخند ساده بود. بیشتر زندگیشو به رانندگی گذرونده بود. آدم منطقی بود و واسه آسایش خانواده‌اش تلاش میکرد. پسر 17 ساله یکی از اقوامشون شاگردش بود که کرایه ها رو جمع میکرد، در رو باز میکرد یا برای مسافرها آب میبرد. زندگیش به آرومی سپری میشد تا اینکه صبح یه روز پاییزی شاگردش زنگ زد که به خاطر مریضی مادرش نمیتونه بیاد. راننده بعد خوردن صبحانه به طرف گاراژ رفت. مینیبوس رو بیرون آورد. هرچند رانندگی تو هوای سرد خیلی براش خوشایند نبود، مخصوصا اون روز که شاگردش هم نیومده بود، ولی ماشین رو همون جای همیشگی پارک کرد و منتظر شد که تک تک مسافرها سوار بشن. طبق معمول وقتی تعداد به حد نصاب رسید مینیبوس رو روشن کرد و راه افتاد. بین راه بود که چند نفر رو سوار کرد. از آینه جلوی ماشین متوجه پیرمرد سالخورده و ضعیفی شد که تمام مدت بهش زل زده بود و اون از آینه جلوی ماشین میپایید. از اونجا که آخر پاییز بود و مسافرهای روستا کمتر شده بودن، مردم یکی یکی پیاده شدن. دیگه به جز اون پیرمرد و راننده کسی توی ماشین نمونده بود. پیرمرد اومد و ردیف جلو نشست. راننده نمیدونست کجا باید پیرمرد رو پیاده کنه. هنوز تا آخرین ده خیلی مونده بود. نگاه خیره پیرمرد اذیتش میکرد. تو آینه نگاه کرد و پرسید: اما کجا میری؟ پیرمرد که از اول مسیر یک کلمه هم حرف نزده بود جواب نداد. راننده بی‌اعتنا به پیرمرد به رانندگیش ادامه داد. تو مسیری بودن که فقط دشت بکر بود. هنوز چند کیلومتر تا نزدیکترین ده فاصله بود. پیرمرد وایستاد. راننده به خیال اینکه پیرمرد میخواد پیاده بشه ماشین رو نگه داشت. بلند شد و در مینیبوس رو باز کرد. پیرمرد پول کرایه رو روی صندلی کنار راننده گذاشت. موقع پیاده شدن راننده متوجه پاهای پیرمرد شد و خشکش زد. پیرمرد وقتی برگشت و آخرین نگاه رو به راننده انداخت دیگه پیرمرد نبود. یه چهره زشت و کریه بود که به جای پاسون داشت. قلب راننده بیچاره که تحمل این شوک عصبی رو نداشت وایستاد و در جا سکته کرد. خدا میدونه چند ساعت راننده بدبخت سکته کرده اون سرما کف ماشین بیهوش بود. بالاخره یکی از روستایی‌ها که با موتور رد میشد متوجه مینیبوس شد. وقتی دید نمیتونه راننده رو به هوش بیاره رسوندش بیمارستان. فردای اون روز راننده تو بخش CCU به هوش اومد و با لکنت و زبون و بدبختی هرچی رو که دیده بود تعریف کرد. تا 5 روز بعد به خاطر حال وخیمش توی CCU بستری بود. روز ششم به علت نامعلوم دوباره سکته کرد و مرد. خب دوستان، امیدوارم که از شنیدن این داستان لذت برده باشید. لطفاً با لایک و نظر از کانال خودتون حمایت کنید. تا داستان بعدی، خدا نگهدار.